نزدیک کاکا برم. گفتی که گفتی که در دوره جهاد بودی کاکا نه؟ کجا سفر کردی؟ کسایی که در جهاد بود تمام افغانستان لگد گپ خودشان کردن. از این سر چارکار، سرغج، سنجدره، خوشاب، میده استالب. از استالب میری فرزه، از فرزه میری گلدره، از گلدره میری شکردره، شکردره میری پغمان. باز اینطور میری کون خمار، از کون خمار میری جلریز، جلریز تکانه و این مطور نرخ میدان لالندر میری لوگر، لوگر میری پاکستان. میدان هم گشتی دیگه؟ بله. کدام قریایشه؟ قریهش دیگه اتون یادم نمانده کابلی باز علم کابلی میگن قریه کابلی و خود ولایت این منطقه‌اش گشت. نه پیشتر از ولایت میدان وردک ام قریا و ولسوالیایش نام گرفتی گفتی گشت و گذار کردی. گشت و گذار خونموی چیز به نام قریه چیز می جلریز، تکانه، کوتاشرو، این سیاخاب این میجا کلش به نام از من مردم است. از پغمان ویسون میشی. خود در پغمان هم بودی؟ در پغمان است مرکز بود در پغمان بود. پیشتر گفتی که امی پوستا را که میدیدین باز چه رقمی؟ خیلی بودم قصر بود امی سر کو بود. ما این مجاهدین میگه بیا که بریم که پوستیار استایل کنیم که میرفتیم شامی بود تو دیگدان که چالان میکرد دیگه سر بخار یا چای بره میموند و بلست امی اسکرا و این مجاهدین خمانده میکرد میگه بزن. با چی رو میزده شما؟ دیگ یا چای بره. اما دیگ بخار نشان میگیره یا چای بره. بیچاره را به چای بره. نه می خود بود خمانده بود. اسکرای وطنی بود یا روسی؟ نه وطنی پوستیا و روسی را کجا روسی خو وقتی که میامد چیز میامد با تانگ و توپ و طیاره خو میامد. دار دسته خود میامد. کلش مکمل پیش از پیش چیز میزد کل قریه و موید کوار کت توپ از چی میگفتن بیمچل میزد. بیمچل میزد طیاره اثر میامد باز پیاده میشد و پیادهش میامد مجاهدین مونا او از اوسو میزد یزد حمله میکرد که تا شکست میکرد با شکست میکرد میرم. ما به کجا نزدیک شدیم کاکا؟ اینمی خود تخت استالف است که نالی دمی خود تخت است جور میکنن با شما میریم. سابق هتل بود یا نه؟ بله سابقه هتل سابقش حالی خراب شد نه چه شد کاری اثر ترمیم میکنن جور. سابق دی هتل آمده بود؟ بله لوکس بود منتظم بود از نفرش هتل بود منتظمش یک قومای ما یک از نیم به یک حساب میشد. اینجا دم منتظم اندیوالش بود کدیش کار میکردیم میامدیم در اتاقاش میگشتیم در کلش شوا روزا آمدیم اینجا اونجا یک چنار بود چنار میشیشتیم اونجا شاید باشه هم چنارا. خب اینمی جاست هم هتل؟ بله اینمی هتل. کیا کار میکنن در اینجا فعلا؟ مردم از دیگه نمیفهم که کدام کارگرها کار میکنن؟ میریم پیش بله پیش ببینیم چه خبر است تا هنوز هیچ گپ نیست. موتر از عبدالرحیم آقا نیست بچه از کیست؟ این موترهای چیز از کسی؟ یه هم مسئول شد بکلم بریم دیگه تا پیش شو همونجا میبینیمشان بیاین پیش. کار جریان داره. سلام برسه. همینجا را یک دید و دید بکنیم اجازه است؟ همینجا ایده قبول دفتر زنگ بزنیم. یک دفعه دفتر زنگ بزنه تا وقت ما و شما اینجا را نظاره میکنیم. این نظاره نمیفهم که کلمه کجایی از یکی در دانم تکیه کلام شد. ای ده چی رفته؟ ده چی هم تو؟ رفته صاحب این در دریا میرم این در دریا رفته تو دار درخت گرچه در دریا رفته. ده اینجا درخت های چی هم هست باز میوهی؟ اینجا بیاصل از ارغوان هست عکاسی. ارغوان خوب خیرنگ هم میکشه باز خلاص شد وقتش در وقتش.
بلندترین جای سالف اونموز بخیلم. اینجا آه نه اون طرف است. اون طرف هم بلند است. طرف خلایق خیلی بلندتر است. سنگای زمینش چقدر مقبول جور شده. 28% میگن که افتتاز بخیر. بعد از 28% دیگه اینجا همون زیبایی اصلی خودم میکشه. اصلا سابقه اینی نبود. عالی پای. اینی گپا نبود سابق. اینیش نبود. ایاش بود، اوش نبود. ایش بود، اوش نبود. او سرک اینو کل سابقه ای. این سرکا از سابق هم بود. سرک. اینی منزل. این هتل نانخوری بود او زمان؟ بله. مردم میومد نان میخورد، پیسا میدادن یا تو مقصد نه میرفت؟ مفتاح نبود این هتل. هتل دولتی بود. سلام. هتل دولتی بود. بله دیگه. اوکی. منتخب داشت، تحویلدار داشت، کل چیزا. هر کاره داشت. این دیگه اصل خود هتل است. رقمی که معلوم میشه. مگرم یک چیز واقع بینانه باید بگوییم که گفتم یک چیز باید واقعیت بگوییم که دمی چند سال آخر که کار شده کار یک ذره پخته صورت گرفته. بله دیگه سابقه. کارهای کاغذی صورت نگرفته که تق تپک و برو بخیر. نه اما تو اساسی و پخته جور شده. پخته جور شده بله. حتی این سنگای فکر میکنم سنگای ایرات باشه. دیگه نمیفهمم. سنگای چشت ایرات قسم می باشه. سنگای ایراتی است نه؟ جلال آبادی؟ جلال آباد سنگای چشت ایرات هم سفید است نه؟ همه طرف همین شکلات خوبی باز کیفیتش شاید ایراد بالا باشن. این باز نمایش بسیار بالاست. نمایش با گفتم کارهایی که در آخر صورت گرفته در افغانستان کارهای پخته است. این خوب یک چی است؟ گپ واقعیت است. بالا میشه بریم؟ اتاق جور است؟ جور است حالت چی است؟ تسلیمی است بخیر اکشن وقت باشه. جور شده دیگه پاکاری و میگه پاس. پاکاری است. خیلی مقبول. چند اتاق داره اینجا؟ در کل 14 اتاق است. 14 اتاق داره، سالن‌های کلان هم داره. 14 اتاق است. این اتاقای وی آی پی است. باز از این 14 اتاق و سالن‌های کلان هم داره. در حدود 10 در 10. شما اجاره گرفتین دیگه. اجاره ببخشید این پروژه را گرفتین. ما از مسئول پروژه هستیم. مسئول پروژه هستین. مسئول پروژه هستیم دیگه. کارا رو به شرکت ها داده. کارا رو به شرکت. تمویل کننده پروژه که از اداره امور است. اداره امور. واحد عملیاتی. ما در بخش نظارت و کیفیت کارش هستیم. و شرکت ها هست که اینجا برای ما کار میکنن. یکان جایی که داغی گپا هست دیگه حتما بدل شما نبوده دوباره سرشان جور. همون. خیلی خوب این کار خوبه. این یک ناظر یا یک نظارت کننده که باشه کارا خوب پیش میره. همه چیز به نظر من خوب است. تا کامرای امنیتی و همه چیز در نظر گرفته شده. این خود دیگه سر از دنیا بسیار پیشرفت کرده. تاکو هم داره. تاکو هم داره بله. تاکوش هم آل است. فعال است. خیلی خوب. پاکاری است بیروبار زیاد است. این تعمیر گذشته ترمیم شده یا از امو تعداب کاملا جدید ساخته شده؟ در بار آخری تخریب شد دیگه لازم نبود که همون چی آباد میکردیم دیگه این ما از بیخی تعداب کندیم و اثر اعمال کردیم. کاملا جدید. کاملا جدید است بیخی. خب این رو هم میفهمین وقتی اینجا تکمیل میشه بازم مربوط به اداره امور میشه یا مربوط به شهرداری و یگان جای دیگه میشه یا اجاره داده میشه؟ بخش ما معلومات نداریم. معلومات نداریم بله. به خاطر که بعضی جاها تمامش مربوط به اداره امور میشه. قصرهای پغمان که ساخته شد مربوط اداره امور است و چند جای دیگه که امیل از فراموش شد. از دارلمان، جبل سراج، جلال آباد، لمان اینجا از مربوط اداره امور میشه. مگرم بعضی جاها که خصوصا مسیح آقا خان ساخت مثل باغ بالا و باغ بابر، باغ چلستون او را مربوط به شاروالی ساختن. شاروالی و تمام مصارف و عایدات و همه گپش مربوط به شاروالی. اینجا او قسم نخواد باشه.
دیگه تا بالا معلوم نیستم. خب امید که یک چیز شوه که مصرف شده پس اگر به دولت شوه یا کار شوه که پس به دولت عاید بده. تو نشه که آثار قدیمی واره بانش دیگه. رقم بانه دیگه و رقم نشه بود. تشکر از شما. او اینجا والا اینجا که جور شود عجب جای اصلی است. او اصل جای آمدیم. یک دفعه ببینین که باز نگوین که من دروغ میگم. اگر چشمای من دروغ میگو کمره دروغ نمیگه. ببینین که آیا اینجا بهشت روی زمین است یا نه. هنوز ما با یکی از ولسوالی‌های افغانستان آمده این قسم است. شما ببینین و خودتان قضاوت بکنین. این قسم یک جای در کجا است؟ قسم جای در کجا است؟ از کدام زیباییش بگوییم؟ از درختایش بگوییم؟ از او دریاچه خرد با او آب شفافی که روان است از او توصیف کنیم؟ از او کودکایی که لب عوض آمدن لباس میشویند از او توصیف کنیم؟ و یا از این آب و هوای گوارا توصیف کنیم؟ و یک قسم مثل نادیدار اوشپرک شدیم. اوشپرک شدیم که چی کنم اینجا؟ فضا خوردنی نیست که میخوردم این فضا را. این فضا و یا این زیبایی بردنی هم نیست که یک ذریش هم میبردم با خود. فقط کاری که میتونیم از آب و هوایش میتونیم استفاده کنیم. هر طرفی که بری یک زیبایی خاص داره. کاکا بیانه ما گفتم مادر از کجای از این توصیف کنیم ما؟ دیگه اینم خودت میفهمی اینو به نام صفا باغ است. اون زیارتشان صفا گفتم این به نام دانکری میگن اینی منطقه. این از دریای سوند خوجستان و گداره استاله اون منطقه ها تا سوسنگ کجا میره. فکر این دریا رفته سو تا قره‌باغ. مگرم یه آدم چقدر خوشبخت است چی یک جای خانه جور کرده. در اینجا خود زمینش از خانهش است. حتی یک کمی تخت هم میگفت در حوالی من تا یک وقتی نمیموند که کساباتی کنه. این چند سال ماند با داوایی دیگه حالی نمیدونم که چرا خم شد باید چیز دیگه میگم در حوالی برای اینجا کلش مربوط به او آدم میشه؟ چایله داروان و دیوان است. از دیوان از مدرک است. اون طرف اوسون باید من مطلب دور خورده تو شما؟ شد؟ خوب شد؟ خوبه؟ اینی دریا اینجا بسیار چیز بود. دریا رفت اونو کود میکرد. همین گل سنگ از این در دریا میرم. اینجا جوی ما مردم است اون معلوم میشه. بازیون تراو میرن تا منطقه که نبودی کمپیوتر استارت کرد. اون موجه میریم. از این میجه میره. اون مزارشان مت سینه کون متلمه دفعه زیارت از اوج اون داره درخت صفا باغ و میخروج تپا داره و میریم. راست میگه. اما این هتل عجب زیبایی داره. این وقت کارش تکمیل شوه وقتی بیا یک گلاس چای هم در اینجا بخوری عجب مزه داره. یا ما نمیشه بیادر این در سیر که بیادر گشتی میتونی. خب اما از همه مهمتر چیزی که پیشتر کاکا اکرم گفتن یک بار دیگه میخوایم اضافه کنم. اون تپه رو شما میبینین که در سر زیارت ایشان صاحب است. اون قسمته مسعود دیدی؟ اونجا گفتم مردم چا کندن بمبه دارن نل دارن چی دارن؟ گفت نه اون از او کوه بلندتر و از او که در بلندتر در پشتش کوهایی که پشتش کجاست؟ مربوط به غوربند میشه. او طرفش غوربند است این طرفش استالف است. یعنی از اونمو کوهایی که برف داره از اون کوها به این کوه دم که شما میبینین که سر سایه است به اینجا او میه جوی است. از این میجه جوی است دوباره پس میه به سر از این تپه میه پیش زیارت ایشان صاحب. اینجا در جوی آب میه مردم از اینجا او دوری میکنن.
امو زمین و خانه و دار و درخت که دارن، اما آب برای خوردن هم از جوی استفاده میکنن. بله آها بله خب از آب دریا دیگه خود کنم گپ. مردم اینجا جوی میخورن. اون موجه باز میریم حوض داره میبینی دریا داره یه چیز داره جوی داره. از این جوس پیپسی کدام از همه دریای جوی میگم بگی رای مگم کردیم همه جوی بله اون خود دیدی که گردم نبود اقاطش. گردم نبود. خلاص. حالا این دلم نمیشه جو پایین شویم. ولی دلم میشه شب باشه. خب اون کیجه تکمیل شوه جور شوه با یگان جایک میگیریم. نه صحیح است نه. خصوصا یگان روز افطاره که بیایید این تختوام. خوب بسیار خوب. از اون بولانیای کدو هم جور کنی؟ کدو بولانیا. والا. خودشان جور بکنن از وجود. اول که میارم. گفتم نیدم این قریه بسیار رواج است نه؟ بیشتر خوردنیای ایج سال چو کوکو؟ خوردنیای قریه چی است که اوی یک کمک کدو را تراشک میکنن؟ تراشک یک ذره زردک یا مولی سفید تراشک میکنن با دور بولانی جور میکنن. و یا دیگه چی میکنن که همین کدو که نو گل میکنن همون گلکای کدو رو که تا چگکایش پخته میکنن. اولا گل کدو بگارک هست باز پشتونا میگه کدو گلای او دیگه رقم مزه داره. خب گفت زیاد است والله. من سال پدیدم خدا کنم که آرامی باشه و از وقت پیدا کنیم زیادتر بیاییم ببینیم. اونجا بند ملک گفته میشه. بند ملک ملنگ ملک خب گفتم دیگه ملک. یعنی میگه بند ملک گفته میشه. بند ملک شما ببینین اونم آب سفید و مثل شرشرک روانه است. کودکان داخل اوجا و وزیز او بخش است. او بخش است. یک طرف جوقری دانکاری و مالا اون طرف. این طرفش خوجستان و سنگلاق اینجا میره. خب موز کس او باید او طرفی که نیوسون بردم تا نیوسون. بله اوجا آبازی هم میشه بکنه کس؟ بله دیگه. راستی جایی برای آبازی کردن در کجا غیر از اوجا؟ غیر از اوجا دریا. کجای دریا دیجا و زیاد بازوار هم پیدا میشه. اینجا معلوم نمیشه؟ نه اوی بالاتر است. چقدر یک قدر هوا؟ نه کم است. خب من یک عادت دارم که در این پای نه اوجا کم است. همین پیرانتنبان بپوشم پوچه را بالا کنی که تو پف کنی نه په خانه وارد شود تنبان. خود اثر اوازی کنی. غرق نشه. او تو روزا غیره که در کدام باغ اگه باشه در اینجا نیست بیاد. اینجا نیست؟ نه. یکی هم در منطقه ما بود نمیدونم که ما پرست یا نیست اونطور میشه که. بیا که بریم کاکا بیا. کاکا از هتل میریم دیگه یک طرف دیگه کجا میریم؟ حالی میریم بازار سالار. بازار بریم؟ بله بریم بخیر. بازار میریم و هر جای دیگه هم که باز خواستیم میریم اما تو راستاسا زیارت ایشان سلام رفتی. امو که میگه استالف ما 3000 خانه؟ اینمی 3000 است. اینمی 3000 خانه است. باز بالای استالف زیارتش. اینه میگه اوه اصل داستانه. او شیر حال یافته. خب 3000 خانه و اونجا زیارتشان صاحب. آفرین اون بالای سرش است. یکی سیس. اینا مستند دیدیم امروز. پنجه چنارا دیگه بسیار زیاد عمر دارن. بسیار عمر کلان داری. این درختای ناجو. این درختای ناجو از این ها کده پس است. یا پسان شانده شده. یک چیز باغبان باشی میگفتن نظام الدین بود نامش فکر میکنم او بود بازوری سفید استفاده باز ماما یعقوب میگن یکی از منطقه های محیط ما بود بازو آمد باز او که بود بازو هم
اما تو چه شد دولت خراب شد دولت انقلاب شد گدوات شد حالی کسی نیست در باغان باشی و تو چیزی ها نداره ما چه محض نیست حالا اگر خبرسان هم کرده باشه سابق عجب. سابق نظام دین بود بعد ما یعقوب شما این طرف بیاین کمی ما تیر شویم یک دفعه اون تصویر بگیرین شما اگر اجازه تان باشه ما هم یک دانه عکس چی میگن اینجا بچه ها؟ یک سلفی بگیرم با گفته بچه ها این نمی درخت ها رو ببینید چقدر خوب معلومه. بیاین که یک عکس بگیریم ما و شما. این زندگی هیچ اعتبار نداره کی زنده کی مرده. شد بخیر بیاین که بریم پیش. در کدام قسمت است؟ دور نزدیک؟ 5 دقیقه؟ در کدام قسمت با کاکا بگو دور نزدیک؟ 5 دقیقه را است. و تا از روی بازار میشه بریم؟ اوجا یک زنبورداری است نه؟ زنبور اصل است. اینا از روی درای ما و شماست؟ موتر ها میره؟ اول بازار راه است یا اینجا راست؟ کدام؟ خب خب اینا ما با زنبور دیگه چی داریم اونجا؟ یک خود چند صندوق زنبور داریم؟ شاید 50 صندوق یا 60 صندوق باشه. زنبورای شما است؟ زنبورایش نمیکنه؟ نه جو کلا شما صرف همو صندوق رو براتون واز میکنه. اصل هم داره یا نه؟ سلام داره. میشه که از مقاط صندوق بکشیم بخوریم؟ میشه. خیلی مسئله خوردن کس میریم. آه. کل دنیا باشه کم آدم نرسه. تو خدا کنه اگر در قرباغ میری پیج پس بروج را سروی کو باز بیاد بازار نه خیاط نمیشه. ساعت چند ساله باش ببینیم؟ یک حال 12 وجه است. ساعت اوجا که بریم کاکا چه وقت حال میخوره؟ اوجا خیلی دیگه چه اعتبار نداره. ساعت 2 بجه واده بانیم امروی از جاساییست؟ پس دمی را میای یا در قرباغ من مفهم نمیفهم ولی او چه رقم بمی را میاییم دیگه. پس میایی؟ پس میاییم. خب خلاص برو که بریم 2 بجه میشه؟ 2 بجه 2 بجه میاییم دیگه. این کارا را خلاص میکنیم. میجی میباشی یا در خانه میری از خانه بکشان مرایشان بالا سی پایین از جلیل خیلام کسی هست؟ از جلیلشان هست کسی؟ بچه های شیوه از خلیف زبور خب او پایان او آلبال فروشگاه چی نام داره؟ خوجه از خوجه رازق نیست خوجه رازق هم آلبالوها رو میگرده ما اینجا خیلی بریم اوجا را زود خلاص کنیم تا 1:30 2 میاییم بخیر.